خواننده هایی بودیم که دعوت می شدیم به دربار و برای مهمانانشون ترانه می خوندیم. نوبت من که می شد اعلیحضرت به من می گفت اون کوه برای من بخون. من حالا میخوام به یادش کوه براتون بخون. تو کوه منم که سر تا پارونه کشیده سر خوشی حریف و بیرونه که تنها پیگان برای خستگی تو میدونی چی میگم تو گوش میدی به حرفا به چشم